آقای رهجو، این موضوع بحث امشب اقتصاد جنگ بد نیست. شما درباره مفهوم این اقتصاد جنگ حالا اگه نکته‌ای دارین در ابتدا بفرمایید. من سلام عرض می‌کنم به شما و بینندگان محترمتون. ببینید، توی ادبیات علوم استراتژی و اقتصاد استراتژی یکی از مباحث مهم اقتصاد جنگ و پیش از اقتصاد جنگ اقتصاد دفاعیه. یعنی در شرایطی که شما درگیر جنگ هستید، یک اقتصاد و یک سازوکار تدبیر معیشتی موضوعیت داره. وقتی که در شرایط پیش از جنگ هستید، یک شرایط دیگه‌ای. توی شرایط اقتصاد جنگی طبیعتاً وقتی که اقتصادی درگیر میشه، تمام اجزای در واقع اقتصاد باید بیاد به کمک جنگ و تدابیر ویژه‌ای معمولاً اتخاذ میشه، مثل بحث فروش اوراق قرضه و اخذ کمک از کشورهای دیگه و حتی استفاده از همپیمانان و موضوع اینکه بیایم شرایط اضطراری و فوق‌العاده اعلام بکنیم، از منابع حتی بخش خصوصی استفاده بکنیم برای اینکه بتونیم به کمک اقتصاد ملی بیاییم و تکافوی لازم برای تأمین منابع رو برای جنگ بکنیم. همه اینها سابقه داره در طول تاریخ. مثلا بحث فروش اوراق قرضه برمیگرده به جنگ‌هایی که دولت شهرهای ایتالیا داشتن در گذشته، یا مثلا وضعیت فوق‌العاده چیزیه که همیشه رژیم صهیونیستی باهاش دست و پنجه نرم کرده، همیشه این شرایط رو اعلام کرده. حتی بعضن شما می‌بینید که ایالات متحده برای اینکه بتونه یک فرار به نوعی رو به جلو داشته باشه، همیشه اومده در قالب مجتمع‌های صنعتی و نظامی بخش خصوصی خودش رو درگیر کرده، مثل پروژه منهتن. اصلا همین فیلم معروف اخیرا اکران شده توسط آقای نولان ساخته شده، اوپنهایمر، داره همین رو نشون میده. شما وقتی جریان این فیلم و حالا بینندگان این دیده باشن مطالعه میکنید، میبینید که چطور در واقع اون بخش نظامی ایالات متحده میاد از فضای دانشگاه، بخش در واقع فضای غیر نظامی و سیویل استفاده میکنه برای اینکه بمب اتمی بسازه. یعنی فارغ از اینکه آمریکا در شرایط جنگی باشه یا نباشه، اون صنعت نظامیشون به صنایع دیگه متصل، به دانشگاه متصل و اونها پیوندهای عمیقی دارن که حالا وقتی در شرایط جنگی قرار بگیرن کامل خودشون نشون میده. یعنی در واقع اون بدترین حالت ممکن که شما ممکنه بگید توی یک جنگ دولت بیاد بخش خصوصی رو، منابعش رو استفاده بکنه برای اینکه بتونه جنگ رو تامین بکنه نظر اقتصادی و سایر منابع ممکن، در ایالات متحده با این حرکت مجتمع‌های صنعتی و نظامی داره اتفاق میفته. این در خود رژیم صهیونیستی هم بوده و این اتفاق در طول این 70-80 سال گذشته همواره توسط این رژیم دنبال می‌شده برای اینکه بتونه بگه اوضاع من عادی نیست، من باید هزینه‌های ویژه‌ای بکنم. بخش عمده این وارداتی که گفتن، این واردات تجهیزات نظامیه و امکاناتیه که استفاده میشه برای اینکه سطح در واقع آمادگی این رژیم رو برای دفاع از خودش بالا ببره. خیلی ممنون. حالا اشاره کردن از ابتدای طوفان الاقصی تا کنون هزینه های مستقیمی که به صورت نظامی طوفان الاقصی برای رژیم داشته چقدر بوده؟ ببینید، یه بخشیش، حالا اگه بخوایم یه قدم بریم قبل‌تر، تو اون بخش اقتصاد دفاعی که گفتم، یعنی اون شرایطی که شما درگیر جنگ نیستید، شرایط آشتیه و شما هزینه هایی که باید بکنید، طبق اعلام خود سازمان ملل در سال 2021 رقم رسمی 2.5 میلیارد دلار هزینه های دفاعی رژیم صهیونیستی بوده. یعنی تو شرایطی اصلا جنگی نبوده. دو سال پیش که در شرایط بدون جنگ رژیم قرار داشته، حدود 20 میلیارد دلار در سال هزینه ماشین جنگیش بود. بله، ولی حالا وقتی میره توی شرایط جنگی اساسا همه چیز تغییر میکنه. اون چیزی که اعلام شده و تو شرایطی که خب خیلی از اطلاعات به این راحتی دیگه درز نمیکنه، اون چیزی که هفته‌های اول اعلام شد گفتن که چیزی 10 تا 12 میلیارد دلار خود ایالات متحده فقط اومد در واقع کمک کرد و هزینه هایی که الان برآورد میشه روزی اعداد در حد 2 میلیارد دلاره، که باز به نظر میرسه که این اعداد اعدادیه که داره کاملا کمتر از اون چیزی که هست برآورد میشه. ما اعداد زیادی شنیدیم تو این مدت، البته چون دیگه جنگ هست و شرایط نظامیه ممکنه
خیلی حقایق و آمار واقعی گفته نشه. بله. ولی از چند صد میلیون دلار در روز شنیدیم، الان هم شما اشاره میکنید به نزدیک 2 میلیارد در روز. یک جنگ خیلی گرانی رو شما دارید در واقع در موردش صحبت میکنید، چون اساساً هم خود رژیم صهیونیستی و هم ایالات متحده به شدت گران میجنگند. ببینید اون چیزی که اعلام شد چیه گران بودن جنگ برای این دوتا؟ ببینید طبیعتاً چون هزینه های تجهیزات محور توی این رژیم بالاست، یعنی در واقع برخلاف حماس که شما میبینید تدبیر استفاده میشه، اعلام شد دیگه، گفتن برآورد کردن که میزان تونل هایی که وجود داره از حجم بعضی از این شهرهایی که متروهای گسترده دارن بالاتره، یعنی این تدبیر دیگه. ولی خب حالا شما بخواید در مقابل این تدبیر بیاید وارد عمل شید، باید تجهیزات استفاده کنید. هر چقدر شما میرید به سمت تجهیزات بیشتر این گرونتر میشه. مثلا هزینه یک راکت یا موشکی باشه که حماس شلیک میکنه و در مقابل هزینه یکی از اون پرتاب‌های گنبد آهنین رژیم اونم هست، یعنی شما اگر یا اون موشک یا 305 که رزمندگان مقاومت هم ابتدا برداشت، یعنی بمب جی بی یو که مطرح شد که استفاده شده حداقل 19000 دلار قیمتشه، یا مثلا هر کدوم از این پرتاب‌های سیستم دفاع ضد موشکی و گنبد آهنی یا فلاخان داوود بین 50 تا 100 هزار دلار قیمت هر کدوم از این پرتاب هاست. اعلام شد امروز که 20 هزار نقطه بمباران شده، بمباران هایی که همه میدونن که بی حساب کتابه، یعنی اساسا مگر چقدر حماس توی اون محدوده دیجی زد داره و در واقع اینا دارن مردم رو با یک هزینه گزافی میکشن و تازه اون تبعات که حالا توی ادامه میتونیم در موردش صحبت بکنیم که این چه تبعاتی میتونه داشته باشه از نظر نرم و از نظر افکار عمومی که داره در فضای جهانی همه رسانه ها این رو در واقع توی اون دهکده جهانی زیر دید و تیر دارن و داره این مخابره میشه. هزینه های غیر مستقیم و تبعات اقتصادی چقدره برای رژیم؟ حالا اون صحبت قبلی درباره هزینه های مستقیم نظامی بود. ببینید یه نکته ای که وجود داره اینه که اساساً اون چیزی که اعلام شده و اون ابهتی که این رژیم برای خودش تراشید، میدونید آقای هنری کیسینجر که هفته گذشته هم مرد، یکی از کارهای بزرگی که کرده بود توی دوران پس از جنگ عرب اسرائیل و آتش بسی که ایجاد شد، یک نظام دیپلماتیکی رو مهندسی کرد که ذیل سایه اون یک امنیتی ایجاد شد. 50 سال این امنیت بالاخره کار کرد برای این رژیم. ولی خب شما توی اطلاعاتی که اعلام شد، رسما فرماندهی سپاه هم اعلام کرد که توی 48 ساعت اول وقتی که آمریکایی‌ها رسیدن کار فرو پاشیده بود و مفهومی به نام دولت اساسا در رژیم صهیونیستی، یعنی فراتر از موضوع بخش نظامی، دولت و حاکمیت فرو پاشیده بود و شما میدیدید توی کابینه جنگی، یعنی سلسله امور رو از دست داد کاملا، یعنی شما در واقع فراتر از یک شرایط عادی که شما مثلا بگی یه تنش اتفاق افتاد تشنج، چون یک جنگ تمام عیار بود دیگه، یک جنگ تمام عیار به خاطر این بود. شما میدید که رژیم صهیونیستی، رژیم موقت، اومد اعلام کرد که ما یک جنگ تمام عیار رو داریم علیه حماس اعلام میکنیم. مثلا سابقه چند دهه بود که بله، با همچین شرایطی سابقه این چنین شاید تو تاریخ وجود نداره که یک گروه چریکی در نسبت با یک دولت و حالا اون دولت بیاد بگه من جنگ تمام عیار علیه شما اعلام میکنم. چون توی سطوح مختلف منازعه ما اینجا به معنای واقعی کلمه درگیر جنگ رو داریم میبینیم، یک منازعه از جنس جنگ، و جنگ هم نه یک جنگ محدود، یک جنگ تمام عیار، چون دو طرف هیچ چیزی برای دست دادن ندارن. حالا وقتی همچین اتفاقی میفته و خب اونجوری که فرمانده سپاه گفت، این رو از قول دولت‌های منطقه داشت اعلام می‌کرد که این رو آمریکایی‌ها به اونا گفتن که ما 48 ساعت اول رسیدیم، مثلا کار فرو پاشیده بود اینجا. خب این چه تبعاتی داره برای اون مهندسی که آقای کیسینجر کرده بود برای فضای امنیتی که تراشیده بودن؟ حالا یکی از تبعات دیگه میتونه این باشه که یک مسیر توسعه‌ای رو ترانزیتی که از هند شروع میشد، میومد میرسید به محدوده امارات و از امارات به عربستان و بعد میرسید به بندر حیفا و از اونجا میرسید تا تل آویو. شما فرض کنید یک اتوبان چند باندهی میخواد از نزدیکی یک شهر رد بشه، حالا مثلا بگن که خب این شهر وقتی نزدیکی اون اتوبانه چقدر شرایطش تغییر میکنه، حالا وقتی بگن اون شهر ناامنه، حالا این اتوبانه یا کلن کشیده نمیشه یا اصلا از این مسیر دیگه کشیده میشه. ببینید چه تبعات بزرگی میتونه برای اون شهر داشته باشه. حالا این اتفاق داره برای این رژیم میفته و دیگه هیچ کس نمیتونه رو امنیتی که در واقع تراشیده شده بود و ایجاد شده بود حساب بکنه. یه جورایی بحث کلان و راهبردی محسوب میشه. اشارهتون به کیسینجر هم یه نقل قولی داشتیم از یکی از
مجریای معروف آمریکایی در آخرین مصاحبه که با کیسینجر داشت بله. مثل اینکه کیسینجر نگران اسرائیل بود که نتونه در سالهای پیش رو از موجودیت خودش دفاع بکنه و بله. موجودیتش رو حفظ کنه. اما ما چون موضوع بحث امشبمون همین اقتصاد جنگ و شرایط مالی رژیم صهیونیستیه بله. به هر حال تو هر جنگی متغیرهای اقتصادی تو تصمیمات دو طرف میتونه تاثیرگذار باشه. رژیم صهیونیستی بله. به لحاظ اقتصادی همونجوری که آمار و ارقام داشتیم چیزهای زیادی برای از دست دادن داره و مثلا انصار الله یمن هم تو همین نقطه دست گذاشته و بله. سعی میکنه رژیم رو به عقب بنشونه توی اون کشتاری که در غزه انجام میده. اما هزینه های اقتصادی منهای هزینه ماشین کشتار و جنگشون رو اقتصادشون چقدر بوده که ما حالا بعدن من از شما سوال دیگری بپرسم که این متغیرها بتونه تصمیمات نظامی رژیم رو تغییر بده یا اونجا تعیین کننده باشه؟ ببینید بعضی از مواردی که اعلام شده، مثلا اعلام شد که کسری بودجه ضرب در 7 شد، یعنی ضریب 7 رو در نظر بگیرید عدد کمی نیست دیگه، یعنی شما یک کسری بودجه مشخصی دارین 7 برابر بشه، خب به تبع شما باید برید خلق پول بکنید، این یعنی پول بدون پشتوانه و تزریق تورم. 3.5% تورم داشتن الان به 5% رسیده و اساسا وقتی میگن 48 ساعت اول کل حاکمیت فروپاشیدی، یعنی اقتصاد به طریق اولا، یعنی الان چقدر از بخش اقتصادی رژیم غیر فعال شده؟ مثلا لوموند اعلام کرده که 80% از تمام پروژه هاشون، پروژه‌ای در دست احداثشون متوقف شد. این اعدادیه که خودشون توی رسانه‌ها اعلام کردن. خب میدونید اقتصاد این کشور یک اقتصادیه که فناوری پایه است و توی حوزه هایتک، جنس نیروی انسانی که توی این حوزه کار میکنه بعد از سیلیکون ولی یه چیزی به نام سیلیکون وادی توی رژیم صهیونیستی ایجاد شده. خیلی از شرکت‌های در واقع برتر و شناخته شده توی سطح جهان واحد آرندی و تحقیق و توسعه‌شون اونجا اومدن اولین بار احداث کردن، یه جوری متحدن برای اینکه این شرقی ترین پاسگاه تمدن غرب رو نظر اقتصادی خلاصه بهش برسن دیگه. حالا وقتی ترقی اونجا در بشه طبیعتاً شما میدونید که چه اتفاقی میفته، تمام این نیروهای انسانی نخبه میذارن میرن. حالا یه سریاشون هم که توی جنگ فراخوان میشن که الان اعلام شده، این اتفاق کار رو به جایی رسونده که الان از حومه شهرها دارن میارن افراد رو برای اینکه بیان محصولات کشاورزی رو بچینن و اتفاقات اینجوری رو از نظر خدماتی پیش ببرن. تقریبا شرایطی شبیه کرونا رو در نظر بگیرید دیگه، وقتی یک اقتصادی نزدیک 70% خدماتیه و به این شکل تعطیل میشه و رستوران ها کامل اعلام شده که تعطیل شده، وزیر دارایی اعلام کرده که تو همون اوایل کار حدود 30 میلیارد شکل نزدیک 8 میلیارد دلار بدهی ایجاد کرده. این اعداد ارقامیه که خلاصه اعلام میشه، ولی حد و عرض و طول ابعاد این قضیه اساسا در کلمات و قاب اقتصادی نمی گنجه، که اتفاق دیگه ای رو ما باید بیایم اینجا نظر بگیریم. ما در خلال این 50-60 روز گذشته شاهد بودیم آمریکا و کشورهای اروپایی در کنار شرکت هایی که صهیونیستی محسوب میشن کمک های زیادی و وام های زیادی رو به رژیم دادن. میزان این کمک ها چقدر بوده تا حالا؟ ببینید گفتم یکی از اعدادی که اعلام شد هلوش همه هفته های اول 12 میلیارد دلار، 12 میلیارد چی بوده؟ که کمکی بود که در واقع از نظر اقتصادی اعلام شد که کنگره میخواد انجام بده. منتها تقریبا هر تسلیحاتی که این رژیم الان درخواست میکنه و لازم داره، امروز هم یکی از سرلشکرها و ژنرال‌های بازنشستهشون اعلام کرد که ما برای یک مدت کوتاه هم نمیتونیم بدون وجود کمک‌های نظامی و تسلیحاتی آمریکا دوام بیاریم روبروی در واقع حماس و گروه‌های مقاومت. و اساسا اینجا همونجوری که شخص رهبر انقلاب هم فرمودند، از همون هفته اول کار با مدیریت ایالات متحده داره پیش میره، یعنی این تصور اشتباهی که الان کار رو داره رژیم صهیونیستی پیش میبره، نه، کار کاملا با مدیریت ایالات متحده است. گفتم رسما فرمانده سپاه توی سخنرانی رسمیشون رو اعلام کردن که کشورهای منطقه به ما گفتن که وزیر امور خارجه آمریکا میگه ما تو 48 اول که رسیدیم کار فرو پاشیده بود. و این اساسا نشون میده که الان دربست همه امکانات، اینکه شما میدید تو همون هفته های اول تمام سران اتحادیه اروپا یک به یک رفتن برای اینکه روحیه بدن،
کار فرو پاشیده بود. حتی اعلام شد که اون نیروهایی که از ایالات متحده میخواستن برن وارد منطقه بشن، منطقه درگیری بشن، اول رفتن توی مصر مدتی موندن، با یه ترس و لرزی وارد اون فضا شدن. ببینید از نیروی نظامی نخبه‌ای که هزینه‌های سنگینی برای تربیتش شده، از این ایالات متحده، از کشور انگلیس، توی اونجا الان داره میجنگه تا تمام تسلیحات نظامی که لازمه اونجا استفاده بشه. حتی شما دیدید صحبت از استفاده از بمب اتم هم شد توسط وزیر گردشگریشون. منتها داستان اینه که الان حجم استفاده از اینها و حجم استفاده از این تسلیحات به گونه‌ای داره بی حد و حصر میشه و در واقع اون انعکاسی هم که داره به ضد خودش تبدیل میشه. یعنی نظر قدرت نرم و در واقع فضای رسانه‌ای داره به ضرر این رژیم تبدیل میشه. یک حس تنفر رو شما میبینید که ایجاد کرده و تمام این کمک‌ها که گفتم اعدادش اعلام نمیشه. الان شما جنگ عراق رو آقای رامسفلد اعلام کرد، همون هفته اول گفت ما با 40-50 میلیارد دلار جمعش میکنیم، اما ترامپ وقتی اومد با چراغ خاموش توی عراق نشست گفت آقا رقم از 7 تریلیون دلار عبور کرده و الان فکر می‌کنم 9 تریلیون دلار عبور کرده. یکی از گرون‌ترین جنگ‌های تاریخ بوده. طبیعتاً وقتی آمریکا اونجا اینقدر هزینه می‌کنه، اینجا خیلی بیشتر هزینه خواهد کرد. جنگی که مثلا در اوکراین اتفاق افتاد از 1 تریلیون دلار قطعاً عبور کرده و جنگ افغانستان خود آقای بایدن اعلام کرد که 2.5 تریلیون دلار. این اعداد و این برآوردها به ما نشون میده که رقمی که داره توی این جنگ هزینه میشه خیلی فراتر از ایناست. منتها شما این موضوع دارید در مورد جنگ مثلا محدوده کویت و عراق که ایالات متحده اومد وارد شد، جورج بوش پدر، جنگ اول خلیج فارس، توی اون دوران شما میتونستی حرف از اقتصاد بزنید، بگید این جنگ یک جنگ اقتصادیه، اما این جنگ جنگ اقتصادی نیست، جنگ موجودیتیه. اینجا جنگ جنگ حیثیتی موجودیته، یعنی برای بقای رژیم اینا تقریبا هر هزینه که دارن دستشون برمیاد میکنن، چون اساسا شکل گیری این رژیم دست کم دو تا جنگ جهانی رو داشته. این یکی از بروندادهای دست کم دو تا جنگ جهانی میشه این رژیم. این جنگ جهانی اول که امپراتوری عثمانی و چند امپراتوری دیگه فرو میپاشند و اون مرزکشی هایی که اتفاق میفته، و بعد در جنگ جهانی دوم که اون هزینه های گسترده و یک جنگ ایدئولوژیک و در نهایت اون قضیه هولوکاست. خب میدونید اینا میخواستن از فضای هولوکاست استفاده بکنن، باز اون رو زنده کنن، بگن یک عده در اسرائیل کشته شدن در رژیم صهیونیستی توسط حماس و ایجاد مظلومیت کنن، به تبع مظلومیت ایجاد محبوبیت بکنن برای خودشون، اما این به ضد خودش تبدیل شد. یعنی شما تمام این برآوردها رو میبینید که تغییر کرده و اینا خیلی هزینه های جنگ رو خصوصا از حیث نرم و قدرت رسانه‌ای بالا میبره. بله، حالا در نهایت با توجه به مجموع این شرایطی که ترسیم شد، هم گسل‌های فعال نشده، هم هزینه‌های نظامی که اینا هر روز دارن می‌کنن، جنگم براشون گرانه، از اون ور هزینه‌های غیر مستقیمشون، تبعات اقتصادی که جنگ تحمیل می‌کنه، و دست آخرم این حمایت‌هایی که شما گفتین برای آمریکایی‌ها و برخی کشورهای اروپایی، رژیم صهیونیستی خیلی حیثیتیه و بعد طوفان الاقصی هم موجودیتش زیر سوال رفته. خود سران رژیم هم گفتن ما داریم برای موجودیتمون دیگه می‌جنگیم. فکر می‌کنید با همه این شرایط الان متغیرهای اقتصادی تعیین کننده هستن برای سران رژیم صهیونیستی و اون ماشین کشتاره با این متغیرهای اقتصادی میتونه متوقف بشه یا نه؟ در هر صورت آمریکا مسئله رو حیثیتی میدونه، حمایت مالی میکنه، هر چقدر هم اینا کسری بودجه پیدا کنه، جنگ گران داشته باشن، اروپایی ها، آمریکایی ها یا اون یهودیانی که سلطه دارن بر اقتصاد جهانی از پس مسئله مالی رژیم برمیان. ببینید یک زاویه و یک طرف قضیه بحث گران جنگیدن این هاست که این یک پاشنهایچیل جدیه برای اینها، هم خود ایالات متحده و هم پیمانانش و هم خود رژیم موقت گران می جنگن. اما یک مسئله دیگه موضوع حیثیتی بودنه. یعنی طبیعتاً آمریکا تا جایی که بتونه کمک میکنه. شما مطمئن باشید زمانی این قضیه متوقف میشه که دیگه این هزینه های سنگین خصوصاً نظر تبعات مختلفی که داره، چون طبیعتاً این میتونه یک بار سنگین مالی هم همونجوری که توضیح دادن در خود ایالات متحده داشته باشه. شما همون هفته اول میبینید که قیمت نفت
حدود 7% بالا میره، قیمت طلا 8% بالا میره. اینا اعدادیه که رشد میکنن اما بعد بر میگرده. چرا؟ چون تصور فضای بازارهای جهانی میشه که این هم یک جنگ شبیه جنگ‌های دیگه است، اما اساساً این جنگ با جنگ‌های دیگه متفاوته. این جنگ میبینه که داره طول میکشه و این طول کشیدنه خب هم گفتم هزینه ها رو بالا میبره، هم فراتر داره هزینه های حیثیتی رو بالا میبره. از این جهت که شما هزینه های نرم وقتی میره بالا، فشار افکار عمومی جهان میره بالا، این عدم توازن بخش هزینه کرده سخت افزاری شما و بخش نرم افزاری شما، تبعاتش این میشه که توی این عدم تعادل یک حس تنفری شکل میگیره. این بدترین چیزیه. حتی اگه آمریکایی ها اروپایی ها بمب های بیشتر هم به رژیم بدن، هزینه هایی هم که رژیم کرده رو بهش برگردونن، ولی این بمبی که میفته بر سر غزه، تبعاتی که برای رژیم در افکار عمومی دنیا داره، هزینه‌اش دیگه. ببین الان شما میتونید سازوکاری برای جبران اتفاقی هیروشیما و ناکازاکی افتاد پیدا بکنید؟ نمیتونید. الان هم این یکی دو روز من دو سه تا تعبیر جدید شنیدم، مقایسه میکنم بمباران‌های غزه رو با بمباران‌های جنگ جهانی دوم. بله. و از بعد از اون بی سابقه میدونن در اینکه سناریوی درستن سازیه دیگه، در واقع این که شبیه درستن در آلمان، حتی اون موقع اینا خیالشون راحت شده بود که عملاً حل از اون جنایت‌های متفقین در جنگ جهانی دوم. ژاپن شبیه کاری که در ژاپن شد، اینجا با بمب‌های در واقع غیر اتمی انجام شد و حجم زیادی بمباران در درسن صورت گرفت. اینها با همین سناریو پیش اومدن و می‌خواستن با این سناریو در واقع به نتیجه برسن، ولی تا الان به نتیجه نرسیدن و این طبیعتاً هزینه‌ها رو گزافت‌تر می‌کنه. ممنونم.